اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. یا ایها المزمل، ای جامه بر خود پیچیده، قم اللیل الا قلیلا، شب را جز اندکی به پا خیز و عبادت کن. نصفه او انقص منه قلیلا، نیمه ای از آن را یا اندکی از آن کم کن. او زد علیه ورتل القرآن ترتیلا، یا اندکی بر نصف آن بیفزا و قرآن را با ترتیل و تأمل بخوان. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا، یقینا ما به زودی سخنی سنگین بر تو نازل خواهیم کرد. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا، بیگمان شب زنده داری بر نفس دشوار است و برای گفتار و نیایش مناسب و استوارتر است. إن لك في النهار سبحا طويلا، یقینا تو در روز مشغله بسیار داری. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتیلا، و نام پروردگارت را یاد کن و تنها به او دل ببند. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا، همان پروردگار مشرق و مغرب که معبودی به حق جز او نیست، پس او را کارساز و نگاهبان خود برگزین. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جمیلا، و بر آنچه مشرکان میگویند شکیبا باش و به شیوه نیکو و شایسته از آنها دوری کن. وذرنی والمکذبین اولی النعمت ومهلهم قلیلا، و مرا با این تکذیب کنندگان مرفه و منعم واگذار و آنها را کمی مهلت ده. این لدینا انکالا و جحیما، بیگمان نزد ما قید و بندهای گران و آتش دوزخ، و طعاما ذا غصة و عذابا الیما، و غذایی گلوگیر و عذابی دردناک است. یوم ترجف الارض والجبال وكانت الجبال کثیبا مهیلا، روزی که زمین و کوهها به لرزه درآید و کوهها متلاشی می شود و همچون توده شن نرم می گردد. إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا، یقینا ما پیامبری به سوی شما فرستادیم که بر شما شاهد و گواه است، همان گونه که به سوی فرعون پیامبری فرستادیم. فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبیلا، آنگاه فرعون آن پیامبر را نافرمانی و مخالفت کرد، پس ما او را به سختی مجازات کردیم. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا، پس اگر کافر شوید چگونه خود را از عذاب در امان می دارید، روزی که کودکان را پیر می کند. السماء منفطر به كان وعده مفعولا، در آن روز آسمان شکافته می شود، وعده او شدنی است. این هذه تذکره فمن شاء اتخذ الى ربه سبیلا، بیگمان این آیات پند و هشداری است، پس هر کس که بخواهد راهی به سوی پروردگارش برگزیند.
إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحیم. ای پیامبر، یقیناً پروردگارت می‌داند که تو و گروهی از آنها که با تو هستند نزدیک 2/3 شب و یا نصف یا ثلث آن را به پا می‌خیزید و الله شب و روز را اندازه گیری می‌کند. می‌داند که شما نمی‌توانید حساب آن را دقیق محاسبه کنید، لذا شما را بخشید. پس اکنون آنچه برای شما میسر باشد از قرآن بخوانید. الله می‌داند که برخی از شما بیمار خواهند شد و گروهی دیگر برای به دست آوردن فضل و نعمت الله در زمین سفر می‌کنند و گروهی نیز در راه الله جهاد می‌کنند. پس آنچه میسر باشد از آن بخوانید و نماز را برپا دارید و زکات را بدهید و به الله قرض الحسنه دهید و بدانید که آنچه از کارهای خیر پیشاپیش برای خودتان میفرستید نزد الله به بهترین وجه و بزرگترین پاداش خواهید یافت و از الله آمرزش بخواهید که همانا الله آمرزنده مهربان است.